ظرفای فلزی تو ماشین ظرفشویی سیاه میشه و میخوای براق بشه، یه فویل آلومینیومیو گوله میکنی تو طبقه دوم یه گوشه قرار میدی همیشه بمونه. اگه ماشین ظرفشویی بوی خیلی افتضاحی گرفته و هیچ جوره از بین نمیره، یه دونه چای کیسه‌ای آویزون میکنی، یک بار فقط میذاری 1 درجه کوتاه شستشو انجام بده و چای رو خارج میکنی. اگه ظرفات داخل ماشین ظرفشویی خط میفته، باید نمک استفاده کنی. تو پست قبلی گفتم چجوری نمک باید شارژ بشه. اگه ظرفات داره دوغابی میشه، احتمالاً نمک یا زیاد ریخته، یا اصلی نیست یا نشتی نمک داری، فعلا نمک نریز. اگه ظرفات خوب خشک نمیشه یا روش لکه آب میمونه، بهتره از جله دهنده استفاده بکنی. اگه ظرفات طرح خیلی خاصی داره و ظرفات داره طرحش از بین میره یا خیلی داغون میشه، بهتره به جای قرص از ژل استفاده بکنی. میگی تو ماشین ظرفشویی چجوری باید میوه بشورم؟ البته که بهتره این کار انجام نشه، اما ظرفشویی که پیریواش و پیری رنج داره میتونی داخلش میوه بشوری. اگه میگی تا اینجا اومدم باید چیکار کنم؟ میگم از اکسپلور اومدی، ما رو فالو کن، لایک یادت نره، حتما ذخیره کن، به کارت میاد و حتما برای نفر بفرست. دوباره از اول این ویدیو رو ببین.